درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک مدل موتیف بسیار زیبای دیگه که قرار هست اون رو با هم بافت بزنیم که یک طرح گل بسیار زیبایی رو در خودش جا داده. و وقتی موتیف ها رو کنار هم دیگه قرار میدیم و اتصال میدیم، دو تا دیگه هم اینجا اتصال بدیم، یک کار بسیار جذاب و زیبایی خواهیم داشت. به تنهایی هم اگه بخوای اون رو استفاده کنی یک کار فوق العاده زیبایی هستش، بسیار مناسب برای کوسن، پتو، رو تختی، حتی میتونی برای عنوان ژاکت هم استفاده بشه. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کانال هم یادتون نره. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و یک زنجیره اینجا میزنم. میخوام پایه بلند ایستاده شروع رج ببافم. میتونید با 3 تا زنجیره هم شروع کنید یا برای اینکه کار تمیزتری داشته باشید مثل من به این شکل یک پایه بلند ایستاده شروع رج ببافید و ادامه میدم همونجا 2 تا پایه بلند کنارش که رو هم شد 3 تا پایه بلند و در ادامه 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، یعنی توی حلقه جادویی 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره فاصله میدم و این الگو رو 4 بار تکرار میکنم. 2 مرتبه تکرار کردم، 2 بار دیگه هم تکرارش میکنم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره و دسته 4م به همین صورت 3 پایه بلند. نخ حلقه رو میکشم. بعد از اینکه دسته 4م رو بافتیم دیگه 2 تا زنجیره نمیزنم. اتصالم رو روی اولین پایه بلند قرار میدم با یک پایه متوسط، ولی اینجا میام تغییر رنگ میدم با رنگ بعدی به این صورت. رنگ بعدی رو اضافه میکنم اینجا، پایه متوسط رو با رنگ قهوه‌ای میبافم و اینجا 1 زنجیره میزنم. حالا نخ‌ها رو کامل میکشم. الان اینجا ببینید من یک فضا برای من اینجا تشکیل شده. برای شروع رج بعدی میام توی همین فضا باز به همون روش یه خورده نخم کشیده تر میچرخونم دور قلاب، توی همون فضا یک نخ میگیرم، مرحله اول پایه بلند رو میبافم، مرحله آخر و 2 تا یکی آخرش رو با رنگ اول میام انجام میدم. خب به این صورت نخ‌ها رو کامل میکشم و ادامه میدم توی همین فضا که اینجا ایجاد شده یک پایه بلند میبافم و این نخ قهوه‌ای هم همراهمون باید باشه. میام روی این 3 تا پایه‌ای که اینجا دارم هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به این صورت ادامه میدم تا اون به گوشه برسم. به فضای زنجیره گوشه که رسیدم یک پایه بلند نیمه میبافم، آخرش رو با رنگ قهوه‌ای کامل میکنم به این صورت. خب و میام در فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم که 2 تا یکی آخرش رو تعویض رنگ میکنم و به این صورت کامل کردم. دوباره توی همون فضا یک پایه بلند میبافم و روی 3 پایه بعد تکرار میکنم. الگو دیگه تکرار از اول رج هست. 3 تا پایه بلند میبافم روی 3 پایه و به این صورت
در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند نیمه می بافم. برای کامل کردنش نخ رو عوض می کنم، رنگش رو به این شکل و میام در فضای گوشه یک پایه بلند می بافم، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند که نیمه هست و کاملش میکنم با رنگ بعدی به این صورت و دوباره توی همین فضا یک پایه بلند میبافم. ببینید این شکل بافتمون هست و به همین ترتیب این الگو رو تکرارش میکنم روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند و این قسمت رو به همین شکل گفته شده کامل میکنم. خب به این صورت شکل بافتمون در میاد. در پایان رج من پایه بلندها رو که بافتم میام توی فضای زنجیره گوشه ابتدا با همین رنگ کرم یک پایه بلند نیمه می بافم که 2 تا یکی آخرش رو با رنگ قهوه‌ای انجام میدم و میام درون همین فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند می بافم و برای بست زدن باز با یک پایه متوسط روی پایه بلند ابتدای رج که بافته بودیم به این صورت یک پایه بست میزنم با همین رنگ. خب و در ادامه حالا برای شروع رج بعدی یک زنجیره اینجا میزنم، میام درون همین فضا یک پایه بلند ایستاده به این صورت شروع رج میبافم و همونجا یک پایه بلند دیگه می بافم ولی نیمه، 2 تا یکیش رو با رنگ کرم میام انجام میدم. خب به این صورت این نخم که اینجا مشخص هست در آخر که برمیگردیم میتونیم به این صورت بگیریم و پایه ها رو اینجا بافت بزنیم که دید نداشته باشه و از روی اولین پایه که میشه پایه قهوه‌ای رنگم قلاب رو وارد میکنم و شروع به بافت پایه بلند میکنم. توی این قسمت 7 تا پایه بلند با این رنگ میبافم. پس شد 1 2 3 4 5 6 و هفتمی روی پایه بلند قهوه‌ای رنگ بافته میشه و 2 تا یکی آخرش رو میایم تعویض رنگ انجام میدیم به این صورت. توی همین فضا میام 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و همینجا 2 تا پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم که دومیش رو که بافتم آخرش تعویض رنگ میدم و کاملش میکنم به این صورت و این الگو از ابتدای رج تکرار میشه. یعنی میام روی 7 تا پایه بعد که اولیش از روی پایه قهوه‌ای رنگ هست شروع میشه پایه بلند میبافم به همین صورت. رنگ قهوه‌ای هم نخش با همون همراه هست به این صورت و کامل میکنم. هفتمی روی پایه بلند قهوه‌ای تعویض رنگ انجام میدم و به این صورت میام توی فضای زنجیره گوشه تکرار میکنم 2 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم که پایه بلند دوم رو نیمه و به همین صورت تعویض رنگ انجام میدم. خب شکل بافتمون که تا به آخر رج اون رو تکرارش میکنم. خب من به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم، به آخر رج که رسیدم میام توی فضای زنجیره آخر رج گوشه میام اینجا هم 2 تا پایه بلند میبافم. بعد از پایه بلند دوم با یک پایه متوسط دیگه زنجیره نمیزنم، بافت رو در واقع رج رو به اتمام میرسونم. پایه متوسط روی اولین پایه بلندم به این صورت. خب
خب برای شروع رج بعدی یک زنجیر همینجا میزنم، یک پای بلند ایستاده شروع رج میبافم و همینجا با همین رنگ یک پایه بلند میبافم. روی پایه قهوه‌ای رنگ میام یک پایه بلند میبافم به صورت نیمه و تغییر رنگ انجام میدم. خب به این صورت و ادامه میدم. از روی پایه بعدی با این رنگ من 9 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی میشه روی اولین پایه بلند قهوه‌ای رنگ. نیمه میبافم نهمی رو و ادامه میدم با رنگ بعدی. اون رو به این صورت کاملش میکنم. پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. در فضای زنجیره‌ای گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا 2 پایه بلند میبافم به این صورت. روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند به صورت نیمه میبافم و با رنگ کرم اون رو به این صورت کامل میکنم. تعداد پایه بلندهای قهوه‌ای قبل از گوشه 3 تا، بعد از گوشه 3 تا شده و حالا تکرار میکنم از اول رج. از روی پایه بعد 9 تا پایه بلند میبافم و به همین روش این الگو رو تکرارش میکنم. دیگه تکرار هست. ببینید گوشه بافت رو کامل کردم. خب به این صورت ببینید من 9 تا پایه بلند به این رنگ رو که کامل کردم، نهمی رو نیمه میبافم، تغییر رنگ انجام میدم و میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم و درون فضای زنجیره‌ای بافته گوشه رو تکرار میکنم. 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند رو تکرارش میکنم و روی اولین پایه قهوه‌ای رنگ یک پایه بلند نیمه میبافم. 2 تا یکیش با رنگ بعدی. از روی پایه بعد شروع میکنم به بافت پایه بلند با این رنگ و 9 تا پایه بلند میبافم و این الگو رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. بعد از اینکه رج رو به این صورت به اتمام رسوندیم، آخر رج میخوایم بست بزنیم روی اولین پایه بلند شروع رج، ولی به این صورت با رنگ کرم میام بست میزنم به این صورت و بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج بعدی یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه بلند میبافم توی همین فضا که ایجاد شد، ولی پایه بلندم رو به صورت نیمه میبافم و 2 تا یکی آخرش رو با رنگ تیره تر میام انجام میدم. توی همین فضا یک پایه بلند میبافم و روی پایه بعد، یعنی روی اولین پایه قهوه‌ای، یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند با رنگ قهوه‌ای و پایه سوم هم یک پایه بلند میبافم ولی نیمه و تغییر رنگ میدم به قهوه‌ای. میخوام ادامه با رنگ کرم ادامه میدم. از روی اولین پایه حالا 9 تا پایه بلند میبافم با این رنگ. 1 2 3 4
5 6 7 8 و 9. پایه نهم رو نیمه میبافم و تغییر رنگ میدم به رنگ تیره تر و پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه، یعنی 3 تا پایه بلند قهوه‌ای اینجا بافتم. در فضای زنجیره‌ای هم یک پایه بلند میبافم ولی به صورت نیمه و تغییر رنگ میدم به این شکل و میام در فضای زنجیره‌ای حالا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم ولی به صورت نیمه، تغییر رنگ میدم. توی همین فضا یک پایه قهوه‌ای میبافم، یک پایه بلند در واقع، و روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند با این رنگ. سومی رو که بافتم تغییر رنگ میدم و از روی پایه بعد شروع میکنم روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم و 9 پایه نهم رو که بافتم باز هم نیمه میبافم، تغییر رنگ میدم و 3 پایه بلند با این رنگ روی 3 تا پایه باقی مونده توی این قسمت رو تکرارش میکنم به این صورت. میام در فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند میبافم به صورت نیمه و تغییر رنگ. توی فضای گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند رو نیمه میبافم و باز هم تغییر رنگ میدم و در فضای گوشه یک پایه بلند روی 3 پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند با رنگ قهوه‌ای میبافم. پایه سوم رو که بافتم تعویض رنگ میکنم و از روی پایه بعد 9 تا پایه با رنگ کرم میبافم. این میشه شکل بافتمون و به این صورت اون رو تا انتها کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم این میشه شکل بافتمون. میایم با رنگ کرم دیگه زنجیره نمیزنیم، اتصال میدیم بافتمون رو به اولین پایه بلندی که بافته بودیم به این صورت. برای شروع رج بعدی با همین رنگ یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه بلند ایستاده به این صورت میبافم و توی همین فضا یک پایه بلند میبافم. روی اولین پایه که کرم رنگ هست یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی روی اولین پایه قهوه‌ای رنگ، یعنی یک پایه بلند نیمه. حالا تغییر رنگ میدم به قهوه‌ای به این صورت و پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند. روی پایه های قهوه‌ای رنگ هستن توی رج هم رنگش در واقع. پایه سوم قهوه‌ای یک پایه بلند نیمه و حالا تغییر رنگ میدم به کرم و روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. یک، ادامه میدم، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8 و 9. نهمی رو که بافتم باز هم تغییر رنگ میدم و تکرار میکنم روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند توی رج همرنگ. 2 و 3.
سومی رو که بافتم باز هم تغییر رنگ میدم. 2 تا پایه بعد رو تا به گوشه برسم هر کدوم یک پایه بعد هم یک پایه بلند. توی فضا میام با همین رنگ 2 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند میبافم و 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند که دومی رو نیمه میبافم و تغییر رنگ میدم. روی 3 پایه بعد تکرار هست دوستان، هر کدوم یک پایه بلند رو تکرار میکنم. سومی رو که بافتم تغییر رنگ میدم به رنگ روشن و ادامه میدم. روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. ببینید این گوشه بافتمون شد. به این صورت باید این الگو رو کامل کنم. 9 تا پایه بلند رو که بافتم تغییر رنگ میدم به قهوه‌ای، 3 پایه بلند قهوه‌ای میبافم، تغییر رنگ به کرم، 2 تا پایه بلند رو کرم میبافم، فضای گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیر 2 پایه بلند با همون رنگ 2 تا پایه بعد کرم بافته میشه و تغییر رنگ 3 پایه قهوه‌ای تغییر رنگ، 9 پایه کرم رنگ و به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم، آخر رج 3 تا پایه بلند قهوه‌ای بافتم، تغییر رنگ میدم، 2 پایه آخر هر کدوم یک پایه بلند میبافم با کرم و در فضای زنجیره‌ای گوشه 2 پایه بلند میبافم و برای بست باز هم با یک پایه متوسط میام روی پایه بلندم یک پایه متوسط در واقع میبافم و بست میزنم. حالا برای شروع رج بعدی یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه بلند ایستاده شروع رج طبق الگو، کنارش توی همون فضا یک پایه بلند میبافم و از روی پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم. 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. ببینید هفتمی درست روی آخرین پایه بلند قهوه‌ای این قسمت هست و در ادامه بافتم تعویض نخ انجام میدم و میام با رنگ تیره حالا از پایه بعد 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. باز هم تعویض میکنم نخ رو و در ادامه 3 پایه بلند هم با کرم میبافم. 1 2 و 3. سومین نیمه و تعویض رنگ روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند با رنگ تیره. سومین نیمه تعویض رنگ انجام میدم و دوباره تکرار میکنم از این قسمت، یعنی اولین پایه بلند قهوه‌ای که اینجا دارم دور تا دور میبافم، بافت گوشه رو میرم تا به روی آخرین پایه قهوه‌ای باید با رنگ کرم پایه بلند ببافیم. پس از اینجا شروع میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7. ببینید به این صورت و این الگو رو حالا ادامه میدیم. در فضای زنجیره گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه
بلند میبافم و از اولین پایه 7 تا پایه بلند رو این قسمت باید تکرار کنم دیگه. الگو طبق چیزی که گفته شده 7 تا پایه بلند کرم رنگ که بافتم، در ادامه 3 پایه بلند قهوه‌ای، 3 پایه بلند کرم، 3 پایه بلند قهوه‌ای و دوباره از این قسمت تکرار میکنم تا به آخرین پایه قهوه‌ای. هر کدوم با یک پایه بلند میبافم. به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم، آخر رج طبق الگو با یک پایه متوسط بست میزنیم و رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج بعدی یک زنجیره میزنم و رج پایانی بافتمون و همینجا یک پایه بلند ایستاده شروع رج، کنارش یک پایه بلند میبافم و از روی اولین پایه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. به این صورت 11 تا پایه بلند رو که این قسمت بافتم. حالا در ادامه باف 11می رو دیگه باید تغییر رنگ بدم. ببینید درست روی دومین پایه قهوه‌ای رنگی میشه که بافته بودیم و حالا اینجا تغییر رنگ میدم. به این صورت پایه بعد یک پایه بلند میبافم، پایه بعدی یک پایه بلند نیمه. حالا باز هم تغییر رنگ. روی پایه بعد با رنگ کرم یک پایه بلند میبافم به صورت نیمه و باز هم تغییر رنگ میدم. اینجا فقط یه دونه پایه میبافم به این شکل و در ادامه 2 تا پایه بلند میبافم که دومیش رو به صورت نیمه کار میکنم به این شکل و باز هم تغییر رنگ میدم. ببینید این شکل بافتمون هست. 2 تا قهوه‌ای، یک پایه کرم، 2 تا قهوه‌ای و تکرار میکنم از این قسمت تا به اینجا برسم، تا به گوشه در واقع هر کدوم روی 11 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم و به فضای زنجیره‌ای گوشه که رسیدم 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند همچنان با رنگ کرم ادامه میدم. 11 تا پایه بلند که روی پایه بلند دوم قهوه‌ای رنگمون میفته. به این صورت من قسمت گوشه رو بافتم. 11 تا پایه بلند، بافت گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند، 11 تا پایه بلند و پایه 11 نیمه بافت میخوره و 2 تا پایه بعد پایه بلند میبافم، دومی دوباره نیمه بافته میشه. تغییر رنگ میدم. پایه بعد یک پایه بلند نیمه و پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند نیمه، تغییر رنگ و باز ادامه میدم از روی پایه بعدی. بله شروع به باف میکنم و 11 تا پایه بلند میبافم تا به گوشه برسم. به گوشه هم که رسیدم بافت گوشه طبق الگو تکرار میشه. به این صورت اون رو کامل میکنم. خب به این صورت دوستان من موتیف رو به اتمام رسوندم. کار بسیار زیبایی هست که گل فوق‌العاده زیبایی رو هم بهمون داده. امیدوارم که از آموزش این کار زیبا خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.